سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز، بریم سراغ ادامه بحثمون و این جلسه میخوایم بریم تمام اون کدایی که نوشته بودیم برای دسترسی به فایلی که اینجا داریم رو عوض بکنیم به دیتابیس. میام توی مدل پروداکت. خب ما دیگه چیزی به نام پت و فایل سیستم نیاز نداریم، اینا رو بردارید، این هم نیاز نداریم، این هم نیاز نداریم، اینا همه پاک میشه. ساخت محصول لازم داریم، سیو و کامل پاک میکنم، اینم کامل پاک، اینم پاک و اینم پاک، همه اینا پاک و یه دونه بیل بیلک جا خود. خب اوکی، بریم سراغ کارمون. حالا اول بریم سراغ فچال. اولین کاری که میخوایم بکنیم برای اینکه بخوایم از دیتابیسمون دیتا بگیریم، بعد بهش متصل بشیم، دقیقا همین کاری که اینجا کردم. گوش دیناش، اصلا میتونم همین رو بردارم از اینجا بیام بذارم اینجا. خب فقط مسیرش ببینید درسته، فکر کنم یه دونه باید بره بیرون، بعد بره توی یوتیل و دیتابیس. خب بیام اینجا، میگم برو به دیتابیس هم اگزیکیوت کوئریم، اونجا می نویسم سلکت. بچه ها حتما نباید به حروف بزرگ باشه، حروف کوچیک هم میتونید بنویسید، فقط برای اینکه ظاهر رو حفظ بکنم و یه فرمتی داشته باشه اینجوری می نویسم پروداکس. خب این چی به من برمیگردون؟ یه پرامیس. پرامیس رو من نمیخوام اینجا استفاده کنم، میخوام اونجایی که این فچ آل رو اجرا میکنم ازش استفاده کنم. پس کل این پرامیس رو من ریترن میکنم که اونجا مثلا بزنم فچ آل دات فلان. این کال بک فانکشن رو هم دیگه لازم نداریم، اینجا دیگه نیاز نداریم بهش، خیلی داره ساده تر و قشنگ تر میشه. خب بریم سراغ کنترلر شاپمون. توی مثلا get index از fetch all استفاده شده، اومدیم این کاری کردم درسته. من این از اینجا برمیدارم تو کال بکم، این قضیه رندر اینا رو اینجا برمیدارم، بعد این پروداکت رو میارم اینجا پاک میکنم. پس سب کن سب کن، اینو میخوام بردارم، باید با این بردارم. حالا شد، اینو کلا پاک میکنم. اوکی دات دن دات کچ و اون کد رو میذارم اینجا باشه. خب بریم سراغ اول اروری که میخواد بده. خب کچ که یه ارور میده و یه کنسول لاگ میذارم، ارور رو بهم بگه. این از اینجا برمیدارم میارمش تو ده. تو ده من به دیتایی که تو دیتابیس همه دسترسی دارم دیگه، درسته. دیتام چه شکلی بود بچه ها یادتونه؟ یه آرایه بود که دو قسمت داشت. قسمت اولش رو من اسمش رو میذارم روز، هر اسمی دوست دارید میتونی بذاری. قسمت دوم فیلد دیتا مثلا. خب یادتون باشه گفتم اون آرایه عضو اولش میشد همون دیتامون، زده بودم ریزالت صفر، این همونه، این صفر است، این یک است. پس این صفر میشه لیست محصولاتم. یه جوری ببخشید دی اکستراکچر کردم اون چیزی که از قرار از دیتابیس بیاد. خب حالا اینو میذارم اینجا. حالا پروداکت من کیه؟ روز. تموم شد. اون جوابی که از دیتابیس میاد یه نستد آرایه بود، دو تا قسمت داشت، قسمت اول میشد محصولات، قسمت دوم شد متا دیتا. من قسمت اول محصولات رو میارم میذارم اینجا. بریم یه چک کنیم ببینیم پروژه‌مون کار میکنه. خب پروژه‌م ران هست فقط. بله پروداکت ریکوست داره میزنه به اسکو سرورم.
خیلی طول کشید. ادمین پروداکت چی؟ شاید خطایی داده. نه یه لحظه، کشت. خب لیست محصولات هم اومد و همچی که میبینید همه چی اوکیه. این هم از این، بریم سراغ ادامه بحثمون. ببخشید. خب بریم بقیه قسمت ها رو هم درست بکنیم، هر جایی که در حقیقت استفاده کردیم. گیت پروداکس هم بریم سراغش، دم دستمون اومد. من این رو کات میکنم، از اینجا بر میدارم، این هم دیگه لازم نداریم. دقیقا همون کاری که اون ور کردیم دقیقا هم تکرار بکنیم. فقط یه چیزی بچه، این فایل دیتا رو من دیگه پاک میکنم، فقط مثلا بهتون نشون بدم، نیاز نیست. خب میام اینجا لا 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 یه بذاریم باشه، بذارید باشه. خب میام اینجا توی فچ آل دات دن دات کچ، کچش که میشد این. خب دات دنش روز فایل دیتا، فیل دیتا باشد، فیل دیتا. اینو میذارم اینجا، بعد اینو میذارم جای همه چیش. درسته درسته، اوکی. خب بریم سراغ بعدی. توی ادمین مثلا اد پروداکت بریم درست کنیم. اول بریم سراغ این سیوه کجاست؟ اینجا تو سیف اینو درستش بکنیم. سیف باید چی کار بکنه؟ باید db.execute. خب کامند اد چجوریه؟ دقیقا میخوام کوریشو بنویسیم. دستورش میشه insert into، insert into اسم جدول products، بعد ستونامون رو مشخص میکنم، اولی تایتل، پرایس، ایمیج یو آر ال و دیسکریپشن، بعد ولیوهاش رو باید مشخص بکنم، چهار تا ولیو داره که به این صورت بهش مقدار میدم. this dot title، this dot price، this dot image url، this dot description. اوکی اینو باید ریترن بکنه، یه پرامیس ما برمیگردونه. خب بریم سراغ ادمینمون. خب اینجا چه اتفاقی میفته بچه ها؟ اینجا وقتی سیو اجرا میشه، من اول بذار اینجا بردارم زیر بازشه. خب یه دن داریم، یه کچ داریم. تو کچش که ایرور میده. خب دنش هم بچه ها کار خاصی نمیخوام انجام بدم، همین کلش میشه این و همین. این حالا میخوام یه خوشگل تر بنویسم که واضح باشه. این این
همین. خب ببینیم اینو یه چک بکنیم ببینیم کار بکنه یا نه. من یه کتاب دیگه انتخاب بکنم، مثلا همین انتخاب میکنم. اد پروداکت میزنم. خب از روی کتاب لود بشه. خب اوکی شد. ایمیج یورل پرایس بیستشی سیف چار دسکریپشن اد پروداکت محصول اضافه شد، عکسش هم اومد. دیتابیس رو به چک بکنیم. این آشش چهارمی هم اضافه شد. خیلی عالی. خب بریم سراغ قسمت آخر این جلسمون. صفحه دیتیل محصول رو میخوایم درست بکنیم. یعنی کسی که میاد اینجا یا صفحه پروداکت، یا صفحه پروداکت میره میخواد دیتیل محصول رو ببینه چیکار باید بکنه. یادتون باشه برای دیتیل ما یه چیزی داشتیم این پایین، نه توی پروداکت مدلمون به نام فایند بای آی دی. خب اینو باید درستش بکنم. ریترن دی بی دات اگزیکیوت سلکت بس میخوام فرام پروداکت. اگه دنبال یک رکورد خاصی از جدول دیتا اسکیول هستی با دستور ور شرط میتونید بذارید ور پروداکت دات آی دی برابر یه علامه سوال میذارم آی دی. اینجوری میتونیم به یه محصول خاص دسترسی داشته باشیم. خب میریم تو کنترل شاپ یه چیز داشتیم به نام گت پروداکت فکر کنم. این گت پروداکت خودشه دیگه درسته؟ آره خود جنسه. خب این رندر رو من برمیدارم از اینجا، اینو لازم داریم. اینو نیاز نداریم دیگه. خب بعدش یه دونه دل میذارم یکچ. دنش درست نوشتم؟ آره درست. اینجا ما وقتی ریکوست میزنیم به SQL دیتابیسمون یه آرایه برمیگردون. یادتون باشه که دو قسمت داشت. قسمت اول اون دیتا بود که میخواستیم اسمش رو میزنم پروداکت، یا قسمت دوم داشت که اسمش رو گذاشتیم فیلد دیتا که اصلا اینجا نیازش نداریم پس نمینویسمش. و این رو میذارم اینجا. خیلی عالی. برای نکته بگم بچه ها، این پروداکتی که اینجا ما تحویل میگیریم خودش یک آرایه است. پس اینجا یادون باشه باید اینو عنصر اولش رو بگم به این برگردونه. خود اینم یه آرایه است. الان دیگه اوکیه. درست. فقط این که بچه ها من برای حالا احتمالا مشکل کپی رایت تو یوتیوب نخورم مجبورم عکس اینا رو عوض کنم و یه سایت دیگه بگیرم، ترجیحاً یه سایت داخلی بگیرم، یه سری عکس فیک بذارم. بذارم سریع این کار رو بکنم. خب من همه کتاب رو عوض کردم و یه رفرش کنم. جالبه که
کتاب عوض نشده. چرا عوض نشدی؟ آن اپلای نزدم. الان درست شد. خب این عکس های بعدی نیومد چرا؟ فکر کنم دو تا عکس شده. الان کشت خیلی خب اینو بازیم بریم بیایم جلسه بعدی بحث رو ادامه میدیم فعلا.